باز امام حسین در تمام مراحل عاشورا که حادثه بود یک صفت بسیار برجسته دیگه ای که داشت، او نکته تربیتی که شما درس میده آرامش خاطر بود. آرامش داشت، اطمینان داشت. انسان که بحران را میخواه تبدیل کنه به اپورتونیتی، تبدیل کنه به یک مواقع خوب، اونجا زنی من یک خصوصیت دیگه ای که علاوه بر بصیرت باید داشته باشه، اویه که اطمینان خاطر باید باشه، طمانینه باید داشته باشه، آرامش باید داشته باشه. و انسان آرامش کی داره؟ در آغاز تقریر در خدمت شما گفتم الا بذکر الله تطمئن القلوب. تکیهگاه اصلی انسان باید خدا باشه، مانند که امام حسین علیه السلام تکیهگاه اصلیشی پروردگار عالم بود. و در خدمت مؤمنین و مؤمنات استرالیا ملبورن ما گفتم یک حدیث قدسی که الهام شد بر امام حسین علیه السلام. امام حسین اما چی کو فرمود؟ امام حسین امیر فرمود که خداوند متعال فرمود از امام حسین که آیا خیرون ما تو مخیر منم بین ازی که علی نصر اعدائه و بین لقائه، که ما تو کسا کد از ما کسا ملاقات کسا کنی اختیار داری، یا تو ما فتح کراو کنم به ازی که تو به دشمن فتح کنی، فتح یاب شنی به دشمنان خو. امام حسین علیه السلام گفت که ما لقای است را نیاز دارم، تکیهگاه اصلی از ما تو هستی پروردگار عالم، رضا بقضایک و تسلیم لامر تو هستی، لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. این ذکر بود در زبان مبارک ابا عبدالله علیه السلام. لذا یکی از چیزهای خصوصیت امام حسین که بهترین انداز یزید و یزیدیت و بنی امیه را رسوا کرد و از بحران استفاده کرد و می بود از من اطمینان داشت. اطمینان چون پیدا منه که انسان متکی به خدا باشه. در مختلف کرایسیس و مراحل های زندگی انسان به خدا باید توکل کنه، به انسان به خدا باید تکیهگاهش خدا باید باشه، تکیهگاه باید خدایش باشه. و هم از من باید اطمینان خاطر، باید اطمینان داشته باشیم، تکیه به پروردگار عالم که ما از دست اطمینان باید کارهای فرنگی خود پیش ببریم، کارهای پروگرام‌های فرنگی خود کسا باید پیش ببریم، کارهای تربیتی فرزندان را کسا باید پیش ببریم، پروگرام‌های فرنگی را باید پیش کسا ببریم با اطمینان خاطر. این اوصاف را اگر انسان داشته باشه، انسان میتونه بحران را تبدیل کنه به فرصت و یا به یک اپورتونیتی. کربلا را کسا مو باید عزیز زاویه عزیزان من باید توخ کنیم که امام حسین علیه السلام در بهترین انداز، با بصیرانه انداز، با هدایت مردم را، با علم و معرفت، با تکیه به پروردگار عالم، با آرامش و سرعت عمل گرفت مردم را هدایت داد و تا امروز در هدایت میده، تا امروز تربیت از مور در کربلا در مونه و تا امروز مربی از مو جانشین پروردگار عالم کربلا هست. و این کربلا که زمین ساز ظهور ابو عبدالله امام زمان علیه السلام است و عالی تربیت از مو در دست امام زمان علیه السلام است. مو باید زیر پرچم امام زمان علیه السلام تربیت خوره با نکات تربیتی کربلا باید جاری و ساری بلی در مختلف مراحل زندگی، در مختلف فیلدهای زندگی، تب جا که مو میتنی من حیث القوم شیعه در من دنیا میتنی که برای ظهور امام زمان علیه السلام خود زمینه کسته سازگار کسته کنی.